است؟ این خانه پدر و مادر منه که در سلیمانیه ساختن. متاسفانه به دلیل مهاجرت به خارج از کشور مجال زندگی در این خونه رو نداشتم. بنابراین هنگامی که برگشتم با توجه به این واقعیت که سلیمانیه پایتخت فرهنگی این کشوره، فرصت اینو پیدا کردم که پیشکشی به این شهر بدم. پس زمان زیادی رو صرف گردآوری تابلوهای نقاشی کردم. این نقاشی ها برای من ارزش بالایی داشتن و اونا رو به کشورم هدیه کردم. فؤاد معصوم اکنون از نتیجه کوشش خود سرخوش است و هر روز به انتظار میهمانهای بازدید کننده است و در این خانه را به رایگان بر روی همه گشوده. تنها به شکوفایی فرهنگ و هنر میاندیشد. جنت جکسون وقتی در 15 می به شکل رسمی بازگشتش رو به دنیای موسیقی اعلام کرد، پشت ستاره های موزیک رو لرزوند و خواب خیلی ها رو آشفته کرد. جنت همچنین جدای از انتشار آلبوم از برگزاری یک تور جهانی در سال 2015 خبر داد. جنت یک روز پیش از تولد 49 سالگیش در این باره گفت: بهتون قول داده بودم که اون رو از دهان من خواهید شنید. حالا بهش عمل میکنم. پس امسال یک موسیقی نو همراه با یک تور جهانی و همینطور یک حرکت نو داره شکل میگیره. همگی میدونیم که تا همین امروز هم کارهای جنت جکسون از رادیو درخواست میشن. نخستین آلبوم این خواننده در سال 1982 هنگامی که تنها 16 سال داشت منتشر شد و آلبوم سومش بالای 14 میلیون نسخه در سراسر جهان فروخت. جنت در 1993 قراردادی چند میلیون دلاری با کمپانی ویرجین رکوردز بست که رکورد بالاترین دستمزد هنری زمان خودش رو شکست. جنت در این قرارداد 32 تا 50 میلیون دلار در قلکش ریخت و ملکه پاپ شد. جنس صدای جنت متزو سوپرانوس که حالتی اصیل رو با چاشنی از جذابیت به شنونده القا میکنه. دوی اسب آبی که 8 هفته پیش به دنیا آمده بود، روز پنجشنبه 21 می در باغ وحش سندیگو برای مشتاقان حیات وحش به نمایش عمومی گذاشته شد. دوی 4 روز در هفته در کنار مادرش فونانی در استخری با ظرفیت 150,000 گالن آب شنا میکنه. به جز مشتاقان و بازدید کنندگان باغ وحش، خود دوی نیز هیجان زده برای دیدن افرادی که از آن سوی شیشه تماشاگر حرکات او هستند بوده. این اسب آبی در طول هفته‌های گذشته رشد بسیار خوبی داشته و تونسته به دوردست‌ترین نقاط استخر شنا کنه. مادرش هم همواره اونو دنبال میکنه و در صورت نیاز برای محافظت از اون با بینی خودش هدایتش میکنه. پوسته روی صورت اسب‌های آبی امکان اینو میده تا بتونن به راحتی محیطو ببینن، درست مانند کسایی که از اون طرف شیشه نگاهشون میکنن. در نتیجه توی تصاویری که دیدین همزمان با نگاه کردن شما اونها هم شما رو نگاه میکنن. اسب‌های آبی معمولاً در هنگام تولد حدود 22 کیلوگرم وزن داشته و حدود 8 ماه به وسیله مادر خود مراقبت می‌شوند. پدر دوی به تازگی از استخر نمایش خارج شده و به مکان دیگری منتقل شده تا این مادر و فرزند لحظات بیشتری رو با یکدیگر سپری کنند. زمانی که ملیسا به وسیله دوست پسر پیشین خود در سال 2012 مورد حمله قرار گرفت، یک تکنسین فوریت‌های پزشکی به نام کامرون هیل به نجات وی شتافت و جانش را نجات داد. شب پیش ملیسا نخستین توپ تبلیغاتی تیم بیسبال تمپا بی ریز را پرتاب کرد. این تبلیغ مربوط به انجمن مقابله با خشونت‌های خانگی و با هدف مقابله با این چنین خشونت‌هایی است. حضور کامرون در این جمع که در زمان وقوع اون حادثه در کنار وی بود، برای ملیسا سورپرایز بزرگی به همراه داشت. پخش سریال ترکی لطیفه از شبکه ریور. یکی از خبرهای خوبی که در برنامه امروز می‌خوایم بهتون بدیم، شروع سریالی به نام لطیفه است که پخش اون از امشب ساعت 22 از شبکه ریور آغاز میشه.
این سریال محصول کشور ترکیه است و در شهر استانبول ساخته شده و پخش اون از ماه مارس سال گذشته در شبکه ATV این کشور آغاز شده بود. داستان لطیفه از داستان سریال کارادایی الهام گرفته شده و فیلمنامه اون به وسیله همون نویسنده به نگارش در اومده. در این سریال با دو شخصیت اصلی روبرو هستیم که هر دو با یک قتل در ارتباطن. یک افسر پلیس با بازی انگین آکیورک و یک طراح جواهرات با بازی توبا بویوکوستون. این سریال یکی از بهترین سریال هایی هستش که در سالهای کنونی در کشور ترکیه ساخته شده و موفق شده که جایزه بهترین سریال درام ترکی، بهترین هنرپیشه مرد، بهترین هنرپیشه زن و همینطور بهترین موسیقی متن رو از آن خودش کنه. موسیقی متن این سریال رو تویگار ایشیکلی ساخته که پیشتر ساخته های اون رو در سریال هایی همچون کارادایی، عشق ممنوع و از بوسه تا عشق شنیدیم. همینطوری که پیشتر گفتم این سریال قراره که برای نخستین بار ساعت 22 امشب از شبکه ریور پخش بشه و امیدواریم که از دیدنش لذت ببریم. عمر نمیخوای انگشتر رو نشونم بدی؟ بابا تا نامزدی 2 روز مونده، صبر کن دیگه. بده امتحانش کنم، شاید اندازم نباشه. سایز انگشتتو میدونم. من همیشه بهت افتخار میکنم. به پول پدرت قره نشدی. واسه خودت هدف داشتی. اگه یه روز من دیگه نباشم خیالم راحته. میگم لطیفه هست. لطیفه؟ یعنی سورپرایز شدی دیگه. فکر میکردی ما نمیان. 45-25 داریم به محل اعزام میشیم. آخه این چه وضعی؟ هر کی از جاش پا میشه جنایت میکنه. هر روز جهان سرشار از خبرهای خوب، زشت، دردناک و امیدوار کننده است. اما ما در حال پخش خبر خوب، امید و شادابی رو انتخاب کردیم و می‌خوایم با شما به سوی روشن‌ترین راه‌ها بریم، با خوبترین خبر برای زندگی بهتر و شادابتر و ساختن انگیزه‌های بزرگتر. هر روز بیننده خبر خوب در ساعت 21 از شبکه جم باشید. بخش بعدی خبر را که اخبار اقتصادی خواهد بود در ساعت 22:30 از همین شبکه تماشا کنید. وقت خوش و بدرود.